به یاد ایران. شبی دل بود و دلدار خردمند، دل از دیدار دلبر شاد و خرسند، که با بانگ بنان و نام ایران دو چشمم شد ز شور عشق گریان. چو دلبر شور اشک شوق را دید، به شیرینی ز من مستانه پرسید. بگو جانا که معنای وطن چیست؟ بگو جانا که معنای وطن چیست؟ چه بی مهرش دلیگر هست دل نیست. به زیر پرچم ایران نشستیم. استدعا میکنم فرازهای مهم رو همراهی بفرمایید، چون ممکنه دستها افت پیدا کنه، تصور کنن که مهر کم شده. اون فرازهای مهم رو بزرگواری بفرمایید. به زیر پرچم ایران نشستیم و در را جز به روی عشق بستیم. به یمن عشق در ناب سفتم و در وصف وطن این گونه گفتم. وطن خاکی سراسر افتخار است، که از جمشید و از کی یادگار است. وطن یعنی نژاد آریایی، نجابت، مهرورزی، بیریایی. وطن خاک اشوزرتشت جاوید، که دل را میبرد تا اوج خورشید. وطن یعنی اوستا خواندن دل، به آیین اهورا ماندن دل. وطن تیر و کمان آرش ماست، وطن تیر و کمان آرش ماست. سیاوش های غرق آتش ماست. وطن نقش و نگار تخت جمشید، شکوه روزگار تخت جمشید. وطن فردوسی و شهنامه اوست، که ایران زنده از هنگامه او. وطن منشور آزادی کوروش، وطن جوشیدن خون سیاوش. وطن آوای رخش و بانگ شبدیز، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن را قصر شیرین بی ستون است، که قصر عشق از خاک جنون است. وطن شیرین خسرو پرور ماست، صدای تیشه آهنگر ماست یا افسونگر ماست. وطن چنگ است بر چنگ نکیسا، جناب مهندس، سرود باربدها خسرواسا. وطن یعنی درختی ریشه در خاک، اصیل و سالم و پربهره و پاک. وطن یعنی سرود پاک بودن، نگهبان تمام خاک بودن. وطن گردآفرید رزم دارد، چنان تهمینه یار بزم دارد. فریدون را فرانکها بیارند، که با ضحاکها در کارزارند. وطن شوش و چغازنبیل و کارون، ارس زایندرود و موج جیهون. وطن خرم ز دین بابک پاک، که رنگین شد ز خونش چهره خاک. وطن یعنی صفای روستایی، زلال چشمهای بیریایی. وطن یعنی دو دست پینه بسته، به زیر دار قالی ها نشسته. وطن یعنی هنر، یعنی ظرافت، نقوش فرش در اوج
لطافت. وطن در هیهی چوپان کرد است که دل را تا بهشت عشق برده است. همان کرد سرافراز وطن دوست که صدها کاوه در هر سنگر اوست. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن چکاری. وطن یعنی خروش شروخانی، وطن یعنی خروش شروخانی، ز خاک پاک میهن دیدبانی. وطن یعنی بلوچ با صلابت، دلی عاشق نگاهی پرمحابت. ز عطر خاک میهن گر شوی مست، کویر لوت ایران هم عزیز است. وطن یعنی بلندای دماوند، ز قهر ملتش ضحاک در بند. وطن یعنی سهند سرفرازی، چنان ستارخانش پاکبازی. نظامی خوش سرودان پیر کامل، زمین باشد تن و ایران ما دل. مرا نقش وطن در جان جان است، همان نقشی که در نقش جهان است. وطن یعنی سخن، یعنی خراسان، سرای جاودان عشق و عرفان. وطن گلواژه‌های شعر خیام، پیام پرفروغ پیر بسطام. وطن یعنی کمال الملک و عطار، یکی نقاش و آن یک محو دیدار. در این میهن دو سیمرغ است در سیر، یکی شاهنامه دیگر منطق و طیر. یکی من را ز دشمن میرهاند، یکی دل را به دلبر میرساند. در این میهن دو سیمرغ است در سیر، یکی شاهنامه دیگر منطق و طیر. یکی من را ز دشمن میرهاند، یکی دل را به دلبر میرساند. یک خراسان است و نسل سربداران، ز جان بگذشتگان در راه ایران. وطن خون دل عین القضات است، نیایش نامه پیر هرات است. وطن یعنی شفا، قانون، اشارات، خرد بنشسته در قلب عبارات. وطن آوای جان شاعر ماست، صدای تار بابا طاهر ماست. اگرچه قلب طاهر را شکستند اگرچه قلب طاهر را شکستند و دستش را به مکر و حیله بستند، ولی ماییم و شعر سبز دلدار، دو بیت طاهر و هیهات بسیار. وطن یعنی علاءالدوله، سمنان، پیام بوالحسن پیر خراقان. وطن آوای جان میپرستان، سخن از بوستان و از گلستان. وطن یعنی تو و گنجینه راز، تفعل از لسان الغیب شیراز. اواخر شعر عذرخواهی هم میکنم، ولی به هر حال شبی بود که باید یکم طولانی تر حرف میزدیم. وطن دارد سرود مثنوی را، زلال عشق پاک معنوی را. تو دانی مولوی از عشق لبریز نشد، جز با نگاه شمس تبریز. وطن یعنی سرود مهربانی، وطن یعنی شکوه همزبانی، وطن یعنی درفش کاویانی، سپید و سرخ و سبزی جاودانی. به پشت شیر خورشیدی درخشان، نشان قدرت و فرهنگ ایران.
وطن شور و نشاط هستی ما، وطن میخانه ما، مستی ما، وطن دارالفنون میرزا تقی خان، شهید سرفراز فین کاشان. تو این انجمن براش دست نزنیم کجا بزنیم؟ وطن یعنی بهارستان مصدق، حضوری بیریا چون صبح صادق. ز خاک پاک ما پروین بخیزد، بهاران پیر مهرآیین بخیزد. که از جان ناله با مرغ سحر کرد، دل شوریده را زیر و زبر کرد. وطن یعنی صدای شعر نیما، طنین جان فزای موج دریا. وطن مازندران، صیاد، جنگل، خلیج فارس، رقص نور، مشعل. وطن آوای عشق گیل مرد است، که کوچک خان آن مرد نبرد است. وطن یعنی تجلیگاه ملت، حضور زنده آگاه ملت. وطن یعنی دیار عشق و امید، دیار ماندگار نسل خورشید. کنون ای هموطن، ای جان جانان، بیا با من بگو پاینده ایران.